سلام. 10 سال پیش وقتی از آوارگی و مهاجرت به کشورم بازگشتم، نخستین دیدار من از کابل از جای ترسناک شروع شد. از زیر پل سوخته. این پل به عنوان محل ملاقات توزیع کنندگان و مصرف کنندگان مواد مخدر شناخته می شود. زیر پل آکنده از زباله بود. آب حمام‌ها و دستشویی‌های شهر به آنجا سرازیر می‌شد که معتادان با این آب کثیف سر و صورتشان را می‌شستند. در میان انبوهی از آشغال مانند جستجوگر یک الماس به دنبال لقمه نانی می‌گشتند. معتادان برای گرم آمدن هر چیزی را که نمی‌شد به عنوان غذا خورد آتش می‌زدند. در اینجا چشم من به روی جهنمی باز شده بود، در میان یک شهر بزرگ و جایی که هزاران کمک کننده خارجی و داخلی وجود داشت. و البته این همان جایی بود که برادرم حکیم را پیدا کردم. من از افغانستان می آیم، کشوری که در درجه اول به خاطر نفوذ تروریسم، بنیادگرایی اسلامی و جنگ و منازعه طولانیش شناخته می شود. اما آنچه که کمتر مورد توجه قرار گرفته این واقعیت است که افغانستان بزرگترین تولید کننده مواد مخدر جهان است. گروه‌های تروریستی که از طریق مواد مخدر تامین می‌شوند، هر سال هزاران کودک، زن و مرد را به قتل می‌رسانند و از پول مواد مخدر برای ادامه جنگ استفاده می‌کنند. از طریق برخورد با پیامدهای جنگ مانند اعتیاد، تبعیض و خشونت، من یک مسیر ممکن را برای صلح و بهبودی وضعیت قربانیان پیدا کردم. وقتی برادرم را زیر پل سوخته یافتم، در وضعیت دشواری قرار گرفتم. من مصمم بودم به او کمک کنم که اعتیادش را کنار بگذارد و زندگی بهتری را آغاز کند. اما مسئله عمیق‌تر و مهمتری وجود داشت. آیا می توانستم این جهنم را که دیده بودم فراموش کنم؟ کمک به برادرم برای اینکه اعتیادش را کنار بگذارد مرا با بحران سوء مصرف مواد مخدر در افغانستان آشنا کرد. بیش از 12% مردم افغانستان آلوده به مواد مخدر هستند. با این وجود مسئله قربانیان مواد مخدر در دولت و در نهادهای بین المللی در افغانستان اهمیتی نداشت. مردم نیز از معتادان به عنوان کسانی که انحراف اخلاقی بزرگ دارند و بزهکارند نفرت داشتند. برادرم و سایر معتادان فراموش شده بودند. مشکلاتی که در کشورم با آن مواجه است چند لایه است و باید در سطوح مختلف با آن مقابله شود. به خاطر پیچیدگی مشکلات قربانیان جنگ اغلب به فراموشی سپرده می شوند. بنابراین من کمپ مادر را که یک مرکز توانبخشی و ترک اعتیاد است تأسیس کردم، محلی که زندگی مرا تغییر داد. در کمپ مادر ما خودمان را درگیر مبارزه با قاچاقچی‌ها و تولید کنندگان نکردیم. این مسئولیت دولت و نهادهای جهانی است. ما با کسانی که در این فاجعه فراموش شده‌اند کار می‌کنیم، با معتادان. زندگی اکثر بیماران در کمپ مادر به صورت مستقیم از جنگ متاثر بوده. سربازان، آوارگان جنگ و جوانانی که به دلیل زندگی در یک کشور جنگ زده و محروم برای تفریح به مواد مخدر روی می‌آورند. ما به بیش از 5000 معتاد کمک کرده ایم که بر اعتیادشان غلبه کنند و از آن جمله 1316 نفر پاک مانده و زندگی سالمی را در پیش رو گرفتند. ما می‌خواهیم با بالا بردن سطح آگاهی قربانیان و ارائه مراقبت‌های روانی مستمر و توانبخشی معتادان را از مواد مخدر نجات دهیم. آنها را متقاعد کنیم که به سایر بیماران نیز کمک کنند. تعدادی از بیماران بهبودی یافته کمپ مادر اکنون در همین کمپ کار می‌کنند یا خودشان کمپ‌های مستقلی ساختند. کار در کمپ مادر به من نشان داده است که چگونه برخورد مسئولانه و دلسوزانه با پیامدهای جنگ و توانمند کردن قربانیان آن
بر زخم‌های جامعه افغانستان میتوان مرهم گذاشت. من برخی از بیماران بهبود یافته کمپ مادر را در رستوران تاج بگوم استخدام میکنم. رستورانی که از درآمد آن برای تمویل کمپ مادر استفاده می شود. آنها برای کار در رستوران توان مالی و اعتماد به نفس پیدا می کنند. این می تواند سیمای معتاد را در جامعه تغییر دهد. من در تمام زندگیم به خاطر جنسیتم علیه تبعیض مبارزه کردم. از طریق تاج بگوم که نخستین رستوران در افغانستان است که توسط یک زن ساخته شده. گروهی از مردم را جذب کرده ایم تا خواستار تغییر و بهبود در جامعه اند. همچنان تاج بگوم به من استقلال مالی بخشید. به من آزادی و اعتماد به نفس بخشید تا در جامعه قوی ظاهر شوم و برای هدف و حقوقم مبارزه کنم. من خودم دیدم که تبعیض جنسیتی چقدر گسترده و فراگیر است. هر سال دست کم 5000 قضیه خشونت علیه زنان توسط کمیسیون حقوق بشر ثبت می شود. علاوه بر این من دیدم که چگونه زن ستیزی با سایر مشکلات از جمله اعتیاد به مواد مخدر ارتباط دارد. به عنوان مثال در سال 2012 من با خانواده آشنا شدم که تمام اعضای آن به شمول کودکان معتاد بودند. زنان این خانواده توسط فروشندگان مواد مخدر مورد سوء استفاده و خشونت جنسی قرار می گرفتند. هنگامی که یک زن معتاد می شود وضعیتش به مراتب وحشتناکتر از یک معتاد مرد است. یک سوم معتادان در افغانستان زنان هستند، اما منابع و حمایت لازم را برای مقابله با خشونتی که با آن روبرو هستند ندارند. در نتیجه بسیاری از زنان نمی توانند راه خروج از این خشونت را حتی تصور کنند. به دلیل اعتیاد به مواد مخدر آنها عادت می کنند که به این شیوه زندگی کنند. مشکلات افغانستان مانند بنیادگرایی، جنگ و اعتیاد به مواد مخدر به هم مرتبط هستند. بنابراین راه حل‌ها باید طوری باشد که به صورت جامع به این مشکل بپردازند. من برای کمک به این زنان تصمیم گرفتم دومین مرکز توانبخشی کمپ مادر را ایجاد کنم. در طی یک جنگ آسان است که باور کنیم یک شهروند معمولی نمیتواند تغییر بیاورد و همه آنچه که ما میتوانیم انجام دهیم تمرکز بر زنده ماندن و بقاست. اما محبت، مهربانی و توانمندسازی میتواند عامل مهمی در مقابله با پیامدهای جنگ باشد. فراهم کردن زمینه کار برای یک فرد، فراهم کردن زمینه دسترسی به مراقبت‌های پزشکی و سختگیری توأم با دلسوزی و محبت می‌تواند منجر به تغییر بزرگی شود. وقتی که ما اجازه ندهیم قربانیان جنگ فراموش شوند، وقتی که قادر به حمایت از یکدیگر باشیم، آن وقت است که می‌توانیم تغییر بزرگی در جهان ایجاد کنیم. Thank you. Thank you. و در آخر درخواستی از همه شما فعالان حقوق بشر دارم. 18 سال پیش طالبان در افغانستان زنان را حذف کردند و این روزها گفتگوی صلح با طالبان جریان دارد. و ما زنان افغانستان با توجه به گفتگوی صلحی که جریان دارد بنا هست که برگردیم به 18 سال پیش، زمانی که طالبان در افغانستان بود. از شما میخواهم که زنان افغانستان را حمایت کنید. گلو و زبان ما باشید.
از طریق سوشال مدیا، از طریق رسانه ها، مخصوصاً زنان جهان، زنان افغانستان را فراموش نکنید. با بازگشت طالبان مطمئناً کشتار بزرگی دوباره اتفاق خواهد افتاد و جنایت بزرگی صورت خواهد گرفت. برای پیشگیری از این جنایت و این کشتار و این حذف، زنان افغانستان را حمایت کنید. تشکر.